بابادرخان در صفی قدیمترین دهه‌های وادی فرغانه. بازیافت‌های تاریخی، قلعه، قبرهای دوره‌های قدیم، پتروگلیف‌های روی سنگ، استقامت خلق‌های ایرانی تبار سوخت و سک‌های مخ، دوره‌های دینی آتش‌پرستی، اسلام، خانیگری و باسمچیگری، شوروی و مرزبندی و بالاخره تفت استقلالیت در بابادرخان. بابادرخان آغاز قسم یک. بابادرخانی کهندیار در دامنه سلسله کوه‌های قرمه جایگیر شده در عصرهای 1-4 پیش از میلاد قوم و قبایل‌های آریانژاد ایرانی که آنها را آریای ویجه می‌نامند به این مکان هجرت کرده بودند. این قوم و قبیله‌های فارس‌ها، سغدی‌ها، سکایی‌ها و دیگرها میباشند. دهه بابادرخان در شمال و غربی وادی فرغانه جایگیر بوده. آن را از شمال دهه‌های خشخانه و پانغاز، از جنوب دهه سرا و شهرک شیدان، از غرب دهه‌های کلی خوجه و ملامیر احاطه میکنند. اهالی دهه در محله‌های بالا، کوهی ارده، سری قلعه، پشتی قلعه، سری جر، میانسا، پایان، اوریکان، بغلی گرمه، سنگ عاشقان، بزنکاشت استقامت میکردند. مرز دهه ناهموار بوده. آن را کوه‌های سوخت، سیاه، بابای طالب، میرزاوود که آنها دامنه کوه قرمه میباشند احاطه میکند. دهه بابادرخان تاریخی بوی قدیمه دارد. تحقیق آموزشی تاریخ و اتنوگرافی ناحیه 8 دهه بابادرخان از آخر عصر 19 ابتدای عصر 20 سر شد. سالهای 1954-1961 باستانشناسان اینستیتوت تاریخی FRSS تاجیکستان، نعمت لیتوینسکی سالتوفسکی و همکاران آنها در حدود حاضره دهه پس از گفتگوهای باستانشناسی به خلاصه آمدند که آدمان در این موضع هنوز از عصرهای 8-4 تا میلاد و 5-7 میلاد ساکن بودند. در قسم غربی دهه 2 نمودی قرم آشکار گردید و تحقیق کرده شد. اهالی محلی این قرم ها را مخانه ها می نامند. قرم مخانه ها یک نوع قبرهای روی زمینی منسوب به عصرهای 7-4 پیش از میلاد و 6-7 میلادی می باشد که از سنگ به شکل منارچه ساخته شدند. در عصر برنجی در دامنه کوههای دهه در دشت شورابک، مخها، سکایی های طرفی راستی دریای سیر زندگی کرده به شکار و چروه‌داری مشغول بودند. باستانشناسی معروف تاجیک اکادمیک نعمتوف سال 1354 در قلعه بالای شیخی ارده گفتگوی آرکئولوژی گذرانیده به خلاصه آمد که در این منزل آدمان هنوز از عصرهای 3-2 پیش از میلاد و 2-7 میلاد زندگی می‌کردند. قلعه از سنگ‌های سرخ کوهی ساخته شده از طرف اتریاد غیرقومی اکسپدیسیون باستانشناسان تاجیک کشف کرده شده است. قلعه را 4 دره کوهی، قنبر، شورابک، مردش، کوهی سخت احاطه کردند. قلعه محافظتگاهی اهالی بوده. حکمرانی طبیعی وادی بود. موضوع قسم 2 پیدایش نام بابادرخان و کافتوکاو آرکئولوژی در قبرستان.